بهتون قول میدم که این یکی از باحال‌ترین آموزش‌هایی که ممکنه تا الان دیده باشید. سلام، من علی ام. قسمت 11 و آخرین قسمت از آموزش‌های کوتاه فتوشاپ و قراره که از فردا 43 رو با هم دیگه با نرم افزارهای افتر افکتس و پریمیر پیش ببریم. اگه اطلاعاتی راجع به این چالش ندارید میتونید از ویدیویی که این بالا میذارم استفاده بکنید. اونجا به صورت کامل راجعش توضیح دادم. حالا چرا میگم که این قسمت خیلی خفنه؟ چون که می‌خوایم به عکسامون حرکت رو اضافه کنیم. می‌خوایم عکسامون رو زنده کنیم. شما میتونید این کارو با نرم افزار افتر افکتس هم انجام بدید. ولی خب امروز می‌خوایم یک راه آسان‌تر رو با فتوشاپ بررسی کنیم. بیایم وارد نرم افزار بشیم. خب من عکس مورد نظرم رو وارد محیط فتوشاپ میکنم، کویک سلکشن تول رو میزنم، از نوار ابزار بالا سلکت سابجکت رو انتخاب میکنم، یه مقدار زمان میدم تا سوژه من انتخاب بشه. در نهایت اگر قسمتی از سوژه شما انتخاب نشده بود، از این قسمت میتونید خودتون به صورت دستی اون بخش رو اضافه کنید. همینطور اگر اضافی انتخاب شده بود هم میتونید با استفاده از این ابزار بخش اضافی رو از حالت انتخاب خارج کنید. تو مرحله بعدی کلید کنترل و جی رو میزنم تا یک کپی از سوژه انتخاب شده ما برامون ایجاد کنه. حالا باید کلید کنترل رو نگه داریم، روی این قسمت کلیک میکنیم و بعد روی لایه پایین هم کلیک میکنیم. حالا از قسمت سلکت بخش مودیفای اکسپند رو میزنیم و پیکسل رو روی 10 میزنیم و بعد هم اوکی. تو قسمت بعدی وارد گزینه ادیت میشیم و کانتنت اور فیلد رو میزنیم تا این پنجره برامون باز شه. حالا این گزینه رو روی وری های میذاریم و همونطور که میتونید ببینید سوژه‌مون حذف شده و فتوشاپ خودش این کار رو به صورت حرفه‌ای انجام داده. اوکی رو میزنم. توی این مرحله کنترل و دی رو میزنم تا فضای انتخابیمون از حالت انتخاب در بیاد. کنترل رو میگیرم و روی این دو لایه کلیک میکنم و با زدن کلید کنترل و ای اونا رو به یک لایه تبدیل میکنم. حالا اگر این لایه رو خاموش کنم میتونید ببینید که سوژه ما به خوبی از بک‌گراندمون جدا شده. خب در حالی که لایه بالایی رو انتخاب کردم، کنترل و تی رو میزنم و سوژه رو این مقدار بزرگتر میکنم. حالا شما باید لایه هایی که دارید رو به اسمارت آبجکت تبدیل کنید. بعد از این کار وارد بخش ویندو میشم و تایملاین رو انتخاب میکنم و این بخش رو میزنم تا لایه هایی که دارم وارد بخش تایملاین بشن. لایه بالایی رو انتخاب میکنم، در حالی که نشانگر فیلم اول کار قرار داره فلش لایه انتخابی رو باز میکنم و از قسمت ترانسفورم با زدن این قسمت یک کی فریم ایجاد میکنم. در آخر هم نشانگر فیلم رو میارم آخر و کلید کنترل تی رو میزنم، یه مقدار کوچیک‌ترش میکنم. حالا لایه پایین رو انتخاب میکنم و دوباره نشانگر فیلم رو میارم اول، یک کی فریم. و وقتی که نشانگر فیلم آخر قرار گرفت کنترل و تی رو میزنم، این بار عکسم رو بزرگتر میکنم. اگه خواستید میتونید اون رو جابجا هم بکنید. حالا میتونید ببینید که عکسمون به چه صورتی در اومده. برای زیباتر شدن کار هم میتونید یک فوتیج برف یا باران هم بهش اضافه کنید. خب ابتدا برای این کار وارد فایل و گزینه پلیس امبدد میشیم. فوتیجمون رو انتخاب میکنیم. بعد از وارد شدن کلید کنترل و تی رو میزنیم و از سایز فوتیج رو بزرگتر میکنیم. حالا اون بخشی که اضافی هست رو باید پاک کنیم. در نهایت بلندینگ مود رو باید عوض کنیم و روی گزینه مناسب قرار بدیم. من اینجا اون رو روی سافت لایت قرار میدم. این میتونه با توجه به تصویرتون متفاوت باشه. حتی میتونید یک مقدار اوپاسیتی رو هم کمتر کنید. تو مرحله آخر میریم سراغ خروجی گرفتن. از قسمت فایل، اکسپورت، گزینه آخر، رندر ویدیو رو میزنیم. از این قسمت میتونید اسم رو تغییر بدید و همینطور محل ذخیره و بعد هم گزینه رندر. به همین راحتی میتونید عکساتون رو زنده کنید و اونها رو حدوداً به صورت 3D در بیارید. منتظر قسمت‌های بعدی باشید. قراره که وارد نرم افزارهای افتر افکتس و پریمیر بشیم. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اسم سایت و همینطور عکاسایی که از عکساشون استفاده کردم رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. قسمت بعد فعلا